بسه خیمه پرسپولیس است و تا آلومینیوم عراق. نه نه سبز اینجا دارم میارم. آقا تبریک به همه پرسپولیسیان ایران و جهان و اکس پرسپولیسیان مثل خودم که الان آلومینیومی هستیم. خب نتیجه بازی 1-0 به پایان رسید در دقیقه 90. چی میگن؟ اسپویل کردم برای افرادم، میتونید خلاصه بازی در سایت آقای فردوسی پور فوتبال شاید ببینید. الان میخوایم اینجا یک جلسه ویراوای صوتی برگزار بکنیم، یک جلسه گفتگو با افرادی که در این برنامه ویراوا هستن، مثل توییتر اسپیس ایکس. آدم‌ها اینجا گفتگو بکنید در مورد بازی، اینکه چه نظری داشتن و ببینید که آقای نکونام نقش مثلا نقشش در آوردن آدما نیاوردنشون چقدر تاثیر داشت و پرسپولیس خوب بازی کرد یا غیر. پس میگم متوقف میکنم الان، میتونم اینجا به شما موقعیت های حساس و اینجا بگم آیا جدول راستی هم میگید سپاهان بالاست و هوادار آخر. حالا اینو میخوایم پرداخت در هفته چندم هستیم، اما موقعیت مالکیت اینا نمیتونم اینجا نشون بدم، ولی میخوام اینجا به خاطر اینکه هیجان و دینامیکش بالا باشه آدما رو بیاریم باهاشون گفتگو کنیم. پس تا چند لحظه دیگه با این طرف اینجا پیدا میکنیم، حداقل یکی از اقواممون هم هست که در مورد بازی صحبت بکنیم. فعلا دوستان عزیز من چند دقیقه صبر کردم، این سرور سایت ویراستی اشکال داره واسه نمیشه، به خاطر من کار دارم در مورد پزشکیان اینا میخوام چیزایی درست بکنم. به همین خاطر من میکروفون الان سریع میدم به یکی از اقواممون که چون استقلالی هست سریع مطالبی در مورد بازی بگه تا ببینیم سرورش درست میشه یا نه، وگرنه همینو میبندیم دیگه تا بازی های بعدی. خب چند ثانیه متوقف بکنم تا ببینیم که چه مطالبی. خب یک دوست آقای چیز بفرمایید آقای اقوام تو تحلیل شما بازی چی؟ الان فکر میکنید شما فکر میکنید که آقای دورم هم میگید آقای نکونام برکنار میشه؟ یعنی آره به نظر من اینجوری که یعنی نکونام هیچ حمایتی دیگه فکر نکنم از طرف هوادارا داشته باشه، ولی به محض اینکه این جو را افتاد شهریاری دوباره مصاحبه کرد گفت نکونام مربیمونه، ما حمایتش میکنیم پشت نکونامی. ولی خب هوادار دیدید که شروع کرد دیگه، همون از پنالتی رو که سوت پنالتی رو داور زد حیا کن رها کن شروع شد، از اون برم به محض اینکه بازی تموم شد پیشکسوت ها یکی یکی شروع کردن مصاحبه کردن و مقصر باخت نکونامه، نکونام باید باخت و گردن بگیره. فقط نکونام نکونام نکونام، اونم واقعا حق دارن با این مش. آخه چی بود این بازی خداییش؟ الان شما حساب کن 5 روز دیگه میخواد جلو اسد دیگه بهترین بازیکن‌ها رو داشته داره، چه میدونم با یه جین بازیکن شاخص اروپایی و لژیونر خوب اروپایی تو تیمشن، واقعا نمیدونم چجوری میخواد جلو اسد بازی کنه. ولی خب دیدیم دیگه همه مقصر نکونام، با تعویضای اشتباه، استراتژی اشتباه، سیستم اشتباه. آخه نمیدونم، آخه زکی پور، واقعا زکی پور به درد ترکیبی میخوره که دفاع 3 نفره باشه و این یکی از دفاع 3 نفره باشه، بعد جلالی رو بذاری شما هافبک. حالا کاری نداریم، جلالی یه بازیکن دو پسته است، میتونه هم هافبک چپ بزنه هم دفاع چپ بزنه، ولی خب چرا مراد من باید دقیقه 90 بیاد تو؟ چرا کاکوتا باید؟ شما منتظر موندین تا تعویض کنه، بعد گاریدو تعویض کنه، بعد شما مثلا بیاد خب مشخص اون داره بازیشو میکنه. اون موقع شما از دقیقه از شروع نیمه دوم تا دقیقه 70 پرسپولیس اصلا یک دفعه بازیش اوف کرد، خوابید، این اصلا نتونست بازی که نیمه اول ارائه داده بود. تو اون موقع باید تعویضتو میکردی، تو اون موقع وسط زمینو میخواستی، باید کمربندتو سفت میکردی وسط زمین داشته باشی. کاکوتا یه پلی میکرت حرفه‌ای، یه بازیکنی که میتونه از نبوغش استفاده کنه تو در لحظه نتیجه بازی رو عوض کنه، تو کاکوتا رو داخل دقیقه 90 بیای تعویض کنی دیگه؟ یه چه میدونم هر که فوتبال هم آخه سر در نیاره میدونه آقا تو اون دقیقه تعویض کردن واسه وقت تلف کردنه، واسه اینکه نتیجه بازی رو داشته باشی، نه که پلی میکر تو اون دقیقه بیاری تو. کوشکی رو اون آقا کوشکی یه بازیکن سرعتی، یه بازیکنی که به دردت میخوره، آقا اون چه زمانیه واسه تعویض کوشکی؟ حالا بازی بعدی این میزبانی بود دیگه، درسته؟ بله پرسپولیس استقلال باید تو قطر میهمان اسد، این بازی هم که میزبان پرسپولیس بود، از 5 بازی 5 امتیاز. بعد این آقا داره قول قهرمانی میده. این هفته چندم میشه؟ این هفته ششم بود. خب
الان جدول سپاهان، بعد پرسپولیس، تراکتور، ملوان، فولاد، گلو، هرزوبهن، اصلاح خوزستان، نصر افسنجان، اصلاح دهمه. بله. 5 بازی داشته، یه دونه برد، دوتا باخت، دوتا مساوی. آره دیگه خیلی جایگاهش الان تغییر کرد. الان این نتیجه بازی هم تاثیر داشته، درسته؟ جدول ورزشه برای الانه. پس یعنی الان اینو لحاظ کردن. شما کارشناس داوری سه صحنه جدول خدا میگه اون پنالتی است که میگن چیز بوده، اون که مشخص بود. نه داوری کاری نداریم، داوری خوب بود، مشکلی نداشت. آفساید نبود اونجا که پنالتی گرفته شد، میگن آفساید بوده. کی تو آفساید بوده؟ همون فردی که یه نفر که اونجا وارد بشه. الان بشه رو دقیقه میگن. ببینید کدوم صحنه، صحنه ای که سیلوا و وینمیری اونجا که با پنالتی میشه. خب الان بهت میگم. شما پنالتی اواخر نیمه اول رو داریم میگی که اصلا پنالتی نبوده. نه خیلی دقیقه 88. نه آره نیمه اول درست درست دو چهل پنالتی. آه نه ببین دقیقه 90 این یکیه، ببخشید. در سال پاس در عمق پیش از پنالتی مشکوک به آفساید در دقیقه 89. الان تورامیان، عالی قد، میرزا بگی، حق وردی، وسیله و علی نژاد همه اینا گفتن که آفساید بوده. همه میگن که نه آفساید نبوده. پس نبوده. آخر داوری اوکیه. حتی اینو وی ای آر داره دیگه. این کلن وی ای آر که حالا داره، ولی خب اینا حواشیه. بعد از اینا تیم رسانه‌ای کارت زرد داره. لباس در آوردن شادیه بعد از گل، شما لباس در بیارین. چطور من میدونم؟ کنانی که فوتبالیست نمیدونه. خب برای کسایی که میدونن این کار میکنم فکر من کارت قرمز زرد. ببین برای همین میگن دربی شرط خودشو داره دیگه. برای این آقا انقدر اون گل لذت بخشه که دیگه نمیتونه طاقت بیاره دیگه، باید شادیشو یه جوری بروز بده. در کل ولی بازی خوبی بود، بازی جونداری بود، موقعیت ها خوب بود. ببین اواخر نیمه اول جلالی روی موقعیت، یعنی شاید موقعیت 60-70% بود دیگه. قشنگ چرخش قشنگ حرفه‌ای، یه ضربه خوب، ولی خب بعد شانس بود دیگه، توپش به تیرک خورد. ولی بهترین زمان واسه به گل رسیدن استقلال بود. استقلال میتونست مثلا با این گل با نیمه اول برنده بره تو رختکن، شاید مثلا نیمه دوم یه استراتژی، یه تغییر سیستمی، چه میدونم یه مدلی که بتونه وسط زمینو داشته باشه، جناحینو ببنده، بتونه از گل زدش محافظت کنه. بعد بیشک گاریدو تعویض میکرد دیگه، یعنی میخواست بازی رو، نتیجه رو تغییر بده دیگه. با تعویضای گاریدو اون موقع پلن بی نکونام مشخص میشد که میخواد چیکار کنه، حمله کنه یا از گل زده محافظت کنه. اگه اون توپ به تیرک نمیخورد گل میشد، اصلا نیمه دوم متفاوتی رو میدیدیم. در صورتی که دیدیم از شروع نیمه دوم تا دقیقه 70-75 پرسپولیس اصلا هم وسط رو از دست داده بود، هم حمله از جناحین خوابیده بود. به محض اینکه تعویض کرد، یعنی 10 دقیقه آخر دیگه انتحاری بازی کرد دیگه پرسپولیس. شما موقعیت های گل رو ببینین از دقیقه 75 به بعد، یعنی تا فکر کنم موقعیت گل پرسپولیس تا اون تا دقیقه 75 با از 75 به این ور یکی بود. یعنی اگه 5 تا موقعیت گل تا دقیقه 75 داشت، از دقیقه 75 تا آخر بازی هم 5 تا موقعیت گل داشت. استقلال که کلن اصلا هیچ این تاکتیکی نداشت بر بازی، اصلا انگار نه انگار بازی دربیه. نمیدونم اصلا. ببین همین واقعا گفته که من شنیدم که نکونه بعد از شکست خواهد شد. و آخه ببین میدونی امسال واقعا شرایط استقلال پرسپولیس فرق میکنه. ببین اولین دوره لیگ نخبگانه، خب با یه سیستم جدید متفاوت که
به تقلید از لیگ قهرمانان اروپا، یعنی یه مدلی اینا اومدن تیمای خوب هر کشوری رو یعنی گلچین کردن، اومده اسمش هم گذاشتن لیگ نخبگان آسیا. خب شما موقعی که لیگ نخبگان رو داری، یه لیگ فرسایشی ماراتونوار داری، لیگ ما لیگ ماراتون میشه حساب کرد دیگه، فرسایشی هم هست لیگ ما، بعد از این بعد جام حذفی رو داری. خب شما این همه بازیکن خریدی، چه میدونم از لیگای خوب بازیکنای با تجربه، دیدی اندو، کاکوتا، ماشاریپوف، اینا مگه بازیکنای بدی هن؟ یه زمانی استقلال آرزو داشت مثلا ماشاریپوف و رامین رضاییان رو با هم داشته باشه. خب شما چه استفاده ای این دوتا بازیکن کردی؟ خب این ماشاریپوفیه که تو تیم النصر بازی میکرد، این رامین رضاییانی که پارسال تو تیم سپاهان داشت بازی میکرد، مکملای این بازیکنها رو شما ببین پارسال تو تیمای خودشون چه بازی داشت ازشون میگرفت مربیا. شما اصلا انگار با این کاکوتا اصلا بعد برای کی خریدی بازیکن با این قیمت با این سابقه؟ شما الان چقدر دستمزد کاکوتا و دیدی اندوگمو داری میدید؟ پس برای کی میخوای شما استفاده کنی؟ الان نخبگان بازی هایی که در پیش داریم رو میخوام بیرم الاهلی پرسپولیس اینا برگزار شده، بعد در پیش نهم استقلال با اسد تو قطر، پرسپولیس با پاختخور، ورزشگاه امام رضا مشهد. ببین 9 مهر ساعت 7 و نیم اسد استقلال، ساعت 7 و نیم غروب. بله. آقای ابراهیم محمد ابراهیمی جو دارن در مورد همه چیز نخبگان آسیا و لیگ برتر اینا صحبت میکنه، دوست داری بیا بالا. ببین اسد استقلال 9 مرداد هستش، 9 مهر مونده، دوشنبه ساعت 7 و نیم. الواسی و الاهلی هم هست. درسته؟ مهمه. اینا که هیچی، اینا که به ما رب داره پرسپولیس پاختاکوره که میشه با 9 مهر ساعت 7 و نیم انز اریان. با همینه. حالا اینا بعدا بشی پرازی. خب همین. خیلی ممنون که اخوش هر از ایداشید بنویسید. فعلا هم خب من تبریک میگم بازم به طرفداران تیم پرسپولیس و طرفداران آرمینیا و عراق که میزبان این بازی بودن. فعلا همگی خدا نگهدار همه.